Return and again be my empress. Prove you haven't grown weak and pathetic. Just as I remember. سیندل ملکه زیبایی و مرگ با موهای یاقوتی رنگ و قدرت‌های مرگبار به یکی از نمادین ترین شخصیت‌های مورتال کامبت تبدیل شده. اون که زمانی ملکه‌ای مهربان بود توسط شاوکان تحت کنترل قرار گرفت و به یک جنگجوی بی‌رحم تبدیل شد. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره کاراکتر سیندل از فرانچایز مورتال کامبت. سیندل ملکه ادنیا بود. این دنیا دنیایی بود پر از آرامش، اما سرانجام توسط شاوکان ستمگر و نیروهاش مورد حمله قرار گرفت. شاوکان شوهر سیندل یعنی پادشاه جرد رو کشت، مردمش رو به بردگی کشید و سیندل رو مجبور کرد که زنش بشه، اونم با یه ازدواج اجباری. دخترش کیتانا هم توسط شاوکان به فرزندی گرفته شد. این اتفاقات برای سیندل غیر قابل تحمل بود و از اونجایی که ادنیایی ها هزاران سال عمر میکنن، اون قرار بود قرنها با مردی که شوهرش رو کشته و دنیاش رو تصرف کرده زندگی کنه. به خاطر همین بعد از این جریانا خودکشی کرد تا از چیزی که فکر میکرد بردگی ابدی شوهر جدیدش باشه فرار کنه. سیندل اولین بار تو بازی مورتال کامبت 3 ظاهر شد. قضیه اینکه چطور بعد از خودکشی به زندگی برگشت اینطوریه که بعد از مرگش شاوکان با نیروهای جادوییش و همکاراش تونست روح سیندل رو بگیره و مانع از انتقالش به دنیای بعد از مرگ بشه. بعد از اینکه شنگ سونگ نتونست زمین رو از طریق تورنمنت مورتال کامبت تصاحب کنه، اون بالاخره روح سیندل رو آزاد کرد. سیندل دوباره زنده شد، اما این بار تحت کنترل شاوکان بود و اونقدر شستشوی مغزی داده شده بود که کاملا وفادار به شاوکان بود. بازیگر نقش سیندل تو بازی مورتال کامبت 3 لیا مونتلونگوه. آماده سازی اون برای این نقش از لحاظ گریم و طراحی لباس زمان زیادی برده و همچنین هنگام فیلمبرداری لباسش قرمز رنگ بوده و بعداً و با نرم افزار تو بازی به رنگ بنفش تغییر داده شده. اون همچنین نقش سرینا رو تو بازی مورتال کامبت متالوجیز ساب زیرو بازی کرده و کاراکتر تانیا رو تو بازی مورتال کامبت 4 موشن کپچر کرده. بازیگر نقش سیندل تو فیلم مورتال کامبت انایلیشن یه بازیگر اهل آفریقای جنوبی به نام موسدا وندره. نکته جالب درباره این بازیگر اینه که با اینکه اکثرا تو فیلم‌های تجاری بازی کرده ولی سابقه همکاری با برادران کوئن تو فیلم ای برادر کجایی رو داره. تو فیلم مورتال کامبت انایلیشن سیندل از قدرت فریادهاش استفاده میکنه و باعث فرو ریختن صخره‌ها میشه و در ادامه میگه خیلی باحال بود، که در واقع اشاره‌ای به جمله‌ای که سیندل بعد از انجام حرکت پایانی دوستانش تو بازی مورتال کامبت 3 میگه. صدا پیشه سیندل تو بازی مورتال کامبت 1 محصول سال 2023 مارا جونوه. جونو رو بیشتر به خاطر صدا پیشگی شخصیت شولا از سریال آرکین میشناسن. تو بازی مورتال کامبت 1 محصول سال 2023 که خط زمانی جدیدی رو پی میگیره، سیندل موفق میشه با شوهرش یعنی کینگ جرد روبرو بشه. Jared? Yes, Sindel. It's me. How I've missed you. در واقع ارمک ترکیبی از ارواح جنگل زنده بوده که کنار هم درون یه جسم قرار گرفته بودن. This body was created from the living forest souls. Mine was one of them. Your attack broke the spell that binds us. Now I am in control. Father. پایان بندی سیندل تو بازی مورتال کامبت آرماگدن شبیه یه هپی اندینگ میمونه. بعد از شکست دادن بلیز، سیندل قدرت خدایی به دست میاره و تصمیم میگیره شوهرش یعنی شاه جرد رو که به دست شاوکان کشته شده بود به زندگی برگردونه. اون روح جرد رو از دنیای مردگان به ادنیا برمیگردونه و دوباره زنده میکنه. بعدش جرد، سیندل و کیتانا با هم متحد میشن و گروهی به اسم قبیله عدالت رو تشکیل میدن تا قلمروها رو از ظالم‌هایی مثل شاوکان محافظت کنند. تو
تو اینتروی مورتال کامبت 9 میبینیم که نبرد آخر آرماگدن چطور تموم شده. همه جنگجوها مردن به جز شاوکان و ریدن. اگه به سیندل نگاه کنین انگار یکی از اسکلت هایی که کوان چی احضار کرده بوده کشتتش. سیندل قرار بود تو بازی مورتال کامبت 4 هم حضور داشته باشه، اما در نهایت اونو با فوجین جایگزین کردن. احتمالاً به همین دلیله که فینیشر فوجین شبیه فینیشر سیندل شده، یعنی اون فینیشری که سیندل با جیغش پوست حریف رو میکند. فوجین هم با باد قدرتمندش همین کارو میکنه. تو بازی مورتال کامبت آرماگدن سیندل اون حرکت ویژه‌ای که با موهاش انجام میداد رو نداره که یکی از بهترین حرکت‌هایی بود که تو بازی‌های اول مورتال کامبت ازش دیده بودیم. اما تو حالت کانکوست مود بازی مورتال کامبت آرماگدن شونه موی سیندل رو پیدا می‌کنین که احتمالاً اشاره‌ای به همون حرکت ویژه با موهاشه که تو بازی‌های آرماگدن و دیسپشن حذف شده بودن. تو بازی مورتال کامبت 3 سیندل یه حرکت ویژه خاص داره که خیلی با حرکت‌های ویژه بقیه کاراکترها فرق میکنه. اون میتونه تقریبا پرواز کنه و تا انتهای مبارزه و تا زمانی که ضربه نخوره رو هوا بمونه. اون تو این حالت میتونه به حریفش ضربه‌های پرتابه‌ای بزنه که خیلی شبیه یکی از بازهای بازی کپتن امریکای نینتندو محصول شرکت کپکامه. بعضی از فیتالیتی های سیندل تو فرانچایز مورتال کامبت اینا هستن. Sindel wins. Sindel wins. همونطور که گفتیم سیندل برای اولین بار تو بازی مورتال کامبت 3 معرفی شد، اما تیم سازنده تا مراحل آخر براش اسمی انتخاب نکرده بودن. به همین خاطر برنامه نویسا بهش میگفتن موچاچا و یا عروس که این دومی اشاره داشت به یه فیلم هنگ کنگی محصول سال 1993 به نام عروسی با موهای سفید. این فیلم یه اثر تاثیرگذار در سینمای کنگ فویی محسوب میشد و شخصیت اصلیش هم از یه عروس موسیاه به یه جادوگر موسفید تبدیل میشد که شبیه به تغییر و تحول سیندل بود. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شما این با 20 فکت جالب درباره سری بازی های The Evil Within. در 28 اکتبر سال 2010 زنیمکس میدیا، شرکت مادر ناشر معروف بازی‌های ویدیویی یعنی بثزدا سافت‌ورکس، خالق سری بازی‌های فالاوت، اعلام میکنه که میکامی با استودیوی خودش تنگو گیم ورکس به زنیمکس پیوسته.